سلام دوستان، فکت هستم. شما دوستان پیش از این در توییتر من را همراهی می کردید. امیدوارم از این به بعد هم من و مطالب من را در یوتیوب هم همراهی بفرمایید. لطفاً کانال یوتیوب و توییتر من را به دوستان خود معرفی کنید. هدف کشف حقیقت در کنار یکدیگر است. من را تا انتهای این ویدیو همراهی بفرمایید. انسان‌ها یکی از با ارزش‌ترین موجودات در کهکشان هستند. نمیدانم چند نفر از شما با این دیدگاه موافق هستید. احتمالاً بیشتر افراد بگن خیر، این دیدگاه درست نیست. انسان‌ها با ارزش‌ترین موجود هستند، نه یکی از با ارزش‌ترین ها. خب صادقانه بگم در دنیای امروز که گستردگی اطلاعات بیداد میکنه، هیچ شخصی نمیتونه با قاطعیت در مورد این مطلب صحبت کنه و شاید این دلیلی باشه که من میخوام از یک زاویه دیگه به این جمله که انسان با ارزش‌ترین موجود است و در کدوم مذهبی به آن اشاره شده نگاه کنم. اسناد زیادی وجود داره که نژاد انسان توسط فرازمینی‌ها به وجود آمده. خب از این منظر مطلب هیجان انگیزتر هم میشه، چرا که اگه نژادی ما را ساخته، چه کسی آن نژاد را ساخته است؟ در واقع این مطلب بیانگر موجودیت یک هو، خدا و یا خالق اصلی است و همینطور گستردگی جهان هستی و نژادهای مختلف را نشان میدهد. مطمئنم شما هم نام آنوناکی‌ها را شنیده اید که برای نجات سیاره خودشون به زمین آمدن و به دلایلی که قبلا در مقاله آنوناکی‌ها به آن اشاره کردم نجات انسان را به وجود آوردن. اما نکته‌ای که کمتر کسی به آن اشاره میکنه و یا شاید از آن اطلاعی نداره اینه که آنوناکی‌ها به غیر از انسان نژادهای دیگری را هم چه بر روی زمین چه بر روی سیارات دیگر به وجود آورده بودند که از این تنوع نژادی به وجود آمده فقط چند نژاد توانستن بقای خودشون را مانند انسان حفظ کنند. خب تو این شرایط این جمله معنای بهتری پیدا میکنه. انسان با ارزش‌ترین موجودی است که خدای آن را خلق کرده است، چرا که آنوناکی‌ها خودشون بخش کوچکی از این جهان هستی هستند و نژادهای دیگری مانند خاکستری‌ها و خزندگان و حتی لایران‌ها موجودات و نژادهای دیگری به وجود آورده بودند که اونها هم برای خود مخلوقات با ارزشی دارند. خب پس اگر با این دید به این موضوع نگاه کنیم، انسان‌ها یکی از با ارزش‌ترین ها در کهکشان هستند. این جمله که میگه از خودشناسی میتونیم به خداشناسی برسیم هم بی ربط به این موضوع نمیتونه باشه، چون در حقیقت ما با شناخت جزء به جزء خودمون و توانایی‌های خودمون میتونیم به اصل و ریشه خودمون دست پیدا کنیم. از نژادهای مختلف اطلاعات خیلی کمی وجود داره، اما دست نیافتنی هم نیست. برای به دست آوردن اطلاعات درباره نژادهای مختلف بایستی مطالب زیادی جستجو و مطالعه بشه تا بتونیم به چشم واقعیت به اونها نگاه کنیم. مطالب علمی، مذهبی، تاریخی و غیره. نژادهای مختلف و سیستم‌های ستاره‌ای مختلف و در بعدهای مختلف وجود دارند و اگه ربات‌های ساخت دست زمینی ها رو به حساب نیاریم، انسان نوظهورترین مخلوق در این جمع به شمار میره. دلایل مختلفی وجود داره که چرا انسان‌ها به صورت نرمال با نژادهای مختلف در ارتباط نیستن. یکی از دلایل اصلی که انسان تا به امروز به صورت مستقیم توانایی گرفتن ارتباط با نژادهای مختلف رو نداشته، همین تفاوت بعدها میتونه باشه. به هر دلیلی تمامی این نژادهای مختلف در ادیان به نام جن توصیف شدن و همیشه ادیان انسان رو از ارتباط با آنها منع می‌کرده. من تا به امروز درباره نژادهای مختلفی مثل پرنده‌های آبی، بلو آویانس، خاکستری‌ها، خزندگان، نوردیک‌ها، ساورین‌ها، غول‌های مو قرمز، آنوناکی‌ها و آنشارها مقاله‌هایی رو در توییتر با شما دوستانم به اشتراک گذاشتم و به شما پیشنهاد می‌کنم اونها رو مطالعه بکنید و سعی میکنم از این به بعد درباره آنها بیشتر در یوتیوب توضیح بدم. بعضیا میگن زمین یک مزرعه هست برای تولید نسل انسان توسط بیگانگان، اما داستان خیلی پیچیده‌تر و جذاب‌تر از این موضوعه. نژادهای مختلف که خود ساخته دست نژادهای بعدهای بالاترن، در سیارات مختلف نژادهای جدیدی به وجود آوردن و تمامی آنها هر کدام به دلایل مختلف بر روی زمین همین کار را انجام دادن. زمین یک مزرعه نیست، زمین در مرحله اول یک آزمایشگاه بزرگه، در مرحله دوم یک دانشگاه بزرگه. نژادهای سازنده مختلف به تماشا نشستند، به ترکیب ژنتیکی که مخلوقات آنها به طور طبیعی رابطه همزیستی با یکدیگه به وجود میارن نظارت میکنن. کشورهای مختلف، تمدن‌های مختلف، رنگ پوست‌های مختلف، دی ان ای مختلف، چهره‌های مختلف، خلق و خوهای مختلف
هرچه این دفتر رو ورق بزنیم رمز و رازهای بیشتری پیدا میشه. از نژادهایی به وجود اومده به دست آنوناکیا میتونیم به نوردیک ها، تالوایت ها، مانونوپی و هیومن همون انسان ها اشاره کنیم. البته در کتب مختلف و اسناد مختلف به آیگیگی هم اشاره شده که بعضی از اونها رو از خود آنوناکیا میدونن و بعضی از اونها رو از نژادهایی به وجود اومده به دست آنوناکیا که البته من در مقاله آنوناکیا درباره اونها توضیح دادم. اما همونطور که گفتم بعضی از این نژادها نتونستن بقای خودشون رو حفظ کنن. در بین این 4 نژاد انسان در بعد پایینتری نسبت به بقیه هستش. همونطور که قبلا در موردش توضیح دادم خاکستری‌ها، خزندگان و لایران‌ها هم مانند آنوناکیا نژادهای مختلفی رو به وجود آوردن و گاهن از ترکیب ژنتیکی نژادهای ساخته شده توسط آنها با نژاد انسان اطلاعاتی هم دیده میشه. به همین دلیل اگر نژاد روی زمین را زمینی خطاب کنیم منطقی تر به نظر میاد، چرا که انسان تنها یکی از نژادهای تولید شده بوده و ترکیب نژادی از طریق همزیستی در طول قرنها باعث پیچیدگی‌های زیادی در تعیین نوع نژاد افراد شده و از نژاد انسان شاید تنها فقط دی ان ای آن در افراد باقی مونده. دوستان، تمامی این مطالب که بیان کردم مقدمه‌ای بود برای آنکه بیان کنم بیگانگانی که از آنها نام میبریم در حقیقت به واسطه دی ان ای به ما مربوط میشوند و شاید استفاده از صفت بیگانه در مورد آنها نادرست باشد. بعضی از نژادها حتی قبل‌تر از خلقت انسانان در زمین بودند و نژادهایی را به وجود آوردند. در ویدیوهای بعدی نژادهای مختلف را معرفی می‌کنم. البته به دلیل زیاد بودن تعداد نژادها هر نژاد را در یک ویدیو 1 دقیقه‌ای معرفی می‌کنم. امیدوارم در ادامه من و مطالب من رو در یوتیوب، توییتر و همینطور اینستاگرام همراهی بفرمایید. سپاسگزار از همراهی شما.